خوشا به حال تو، شهرها را غوغا کن، روز عزای او مرهمی به جراحت قلب علی بگذار. قدر این نعمت رو بدانید، امسال باید مضاعف بشه. امام هشتم ولی عصر نگران سوم جمادی الثانیه است. ببیند برای مادر پهلو شکسته او چه میکنه. اگر مادرت از دستت بره، کسی مجلس ترحیمی براش بگیر، تا زنده ای فراموشش میکنی. خوشا به حال این حیاتی که در ازای مادر ائمه معصومین بیرون میاد. سعادت برای اینها. کاش میتوانستم قدم این سینه زنها رو میبوسیدم. اینها چه میکنن؟ میگن یا امام زمان، اون قبر اگر ما پیدا نمی کنیم، اما اینجور به سر و سینه برای مادرت